خب سلام. تو ادامه میخواییم بریم توی تیبل هایی که ساختیم یه سری داده اضافه کنیم که بشه بهتر این نوتا و این چیزایی که داریم درست میکنیم و بشه دید. خب اول ما میخواییم بریم واسه اون در واقع تیبل یوزرمون، ما یوزری که داشتیم یه سری داده سمپل اضافه کنیم بهش که اگه بریم توی همین دیتابیسمون توی پی جی ادمین تیبل رو واکنیم، روش بزنیم و بریم رو تب اسکیول کل کوئری ساخت این تیبل رو به اون میدیم. خب حالا این سایتی که اینجا گذاشتم بهش ما میتونیم پیستش کنیم این عبارت ها، بعد اینجا میتونید داده های رندوم واسه ما درست کنیم و یعنی مثلا فیلد پسپورتش میگم پسپورت پر کن این و بریم اینجا ببینیم دیگه چیاش مثلا نات نالبله. خب انا کنیم که کالم الان برین لست لاگینش رو میتونیم خالی بذاریم، بقیهش رو ولی همه رو با مقدار بدیم. خب بس بریم اینجا به جز لست لاگین بقیه دیگه هیچ مهم نیست، اینو نالش میکنیم یعنی میبندیمش این سوپر یوزر. خب اینو میذاریم کلا فالس باشه. کلا میخوایم اینو فکر کنم همین جوری اگه بذاریم فالس اوکیه، یا اینکه میشه مثلا کاراکتر گذاشت ورچر که نه کاستوم لیست مثلا فالس بذاریم، حالا فرمون بولین رو بذاریم باشه بولین. اینجا میشه فکر کنم فالس اگه بنویسیم فقط فالس برگردیم. خب این از این یوزر نیمش رو میذاریم مثلا مساوی یوزر نیم دیگه. آیدیش رو هم از 1 و 2 هنوز ساخته بودم، از 3 به بعد میگیم بسازه واسه ما. یا اصلا آیدی رو نمیخواد چون آیدی اوتو جنریت میشه، آیدی رو میتونیم حذف کنیم. بعد دیگه یوزر نیم رو که اینجا داره فرست نیم رو مثلا میذاریم مساوی دوباره فرست نیم برداره، لست نیم رو مساوی لست نیم میذاریم، ایمیلش رو مساوی ایمیل، ایز استافش هم دوباره فالس میذارم. فکر کنم اینا اوکی باشه، اینی که اینجوری دارم مینویسم. بعد دیگه دیت جوینش هم دیت تایم میذاره اینجا. اوکی اینو الان اگه خروجی بگیریم اسم تیبل هم باید بنویسیم که خروجی بهمون بده. اسم تیبل چی بود؟ اسم تیبل اکانت یوزر بود. خب اینو اگه پریویو الان بزنم فالس آره درست. اینو من میگیرم اینجا کلش کپی میکنم میرم توی این قسمت، توی قسمت کوئری تولز چی میگیم خب اینو اینجا پیست میکنیم رانش کنیم اوکی میشه. الان بریم توی این قسمت ببینیم یه عالم دیتا اینجا ساخته شده. خب این از این آیدی ها رو میبینیم خودش جنریت کرده دیگه، خیالم راحت. و حالا میریم واسه نوت بخوایم این کار رو دوباره انجام بدیم.
میخوایم الان یه سری نوت درست کنیم که یکم بهتر دادامون رو فیلتر کنیم، سورت کنیم یا از این کارا. خب اینو دوباره بزنیم روش، بریم توی تب SQLش، اینو کلش رو کپی میکنیم، دوباره میریم توی این سایت، میگیم که create table، کامنت create tableش بیاد اینا رو درست کنه. اینجا فقط 2 تا فیلد not null بود دیگه فکر کنم، یعنی پرایمری کیه که اینو خود مثلا نمیدیمش، یه تایتل داره، تکست و دیت و پرسنش که پرسنش هم باید رندوم بذاریم بین اینا بچرخه و خب پرسونش نباید، پرسونش چون با به یک داده واقعی، به آدم واقعی ارجاع بشه. خب الان اینایی که اینجا ساخته بودیم باید حتما به اینا ارجاع بشه، پرسونش نمیتونه مقدار نال بگیره. خب حالا اینو میگیم چی کار میکنیم، میگیم که 1000 تا واسه ما درست کنه که مینش از 1 باشه تا اینجا. اینو میشه رندوم گذاشت، البته میتونیم رندوم بذاریم، نامبر بذاریم، را نامبر، که بعد اینو بذاریمش رندوم اگه بشه. رندوم چیزی نداره. خب رندوم نداره. اوکی، یک کاری با بشید بکنم. آره رندوم داره مثل اینکه. خب رندومشو میگیریم بین 1 تا 100 قرار رندوم بده دیگه. خب اینو الان اگه سیف کنیم، اپلای کنیم، یه پریویو اگه ازش بگیریم، تایتل هم البته بذارید چی بید، تایتل مووی تایتل مووی تایتل بذاریم، تکستش هم میاد بادی تکست سنتنس. آره اینجوری هم خوبه. خب الان دیف کنم اوکی، پریویو ازش بزنیم. دیت تایم دیگه نمیتونه بلانک باشه. خب این دیت تایم رو مثلا نیاز نداریم، زیاد چیز مهمی نبود. پریویوشو میزنم من. خب عالی، الان درست شده. 1000 تا هم رندوم بین چی داره میده. پرسونش هم داره رندوم میده. این آیدی رو ما دیگه نیاز نداشتیم. آره آیدی هم چون خود چی تولید میکنه. خب حالا این دانلود دیتا رو میزنم. این رو اگه باز کنه توی بیس کد باز میکنم، کلش من کپی میکنم، دوباره میبرم اینجا توی کوری تولزش، هم چیزی که بود میکنم اینجا اکانت ما یوزر نوشتم، در حالی که اکانت ما یوزر نبود. خب نمیدارم اینجا نوتپد، دوباره دانلودش بکنیم. خب حالا دوباره اینا رو میبرم اینجا توی کوری تولزمون رانش میکنیم همه رو.
خب این پرسون یک is not present in table. خب فقط فکر کنم یک اینجا مشکل داره. پرسون یک رو میگه ما اینجا نساختیم. بذار من یه دونه بسازم. یه ویوشو بزنیم اینجا معلوم میشه. آره این یک یوزر یک همون مثل اینکه نیست اینجا. فقط دو شروع شده. خب بذاریم من اینجا یه دونه یکیش رو درست کنم. یک یوزرش هم یوزر نمیشه میذارم که اوورراید نشده باشه. این الان ران کنم، اینا رو باید بذاریم مثل این گرد. خب اینا رو بذارم فالس. امیدوارم بقیه چیزاشو ارور نده. نه مثل اینکه همه چیزشو باید پر کنیم. خب اینا رو بقیه چیزاشو یه چیزی پر میکنیم. خب مهم نیست. دیت جوینش هم از این کپی میکنم بذارم اینجا. اینو دیگه باید ران کنم. خب الان ران میشه. بریم دوباره همون کدایی که اونجا بود اجراش کنیم. اینا بودن درست شد. خب الان نوت هم یه عالمه داریم. الان دوباره اگه بریم که این قسمت اینجا نوت رو الان باز کنیم میبینیم یه عالمه نوت داریم. میبینیم که این باعث میشه یکم بهتر بتونیم بعداً رو داده کار کنیم و اپلیکیشنی که میسازیم یکم ظاهرش بهتر بشه واسه موقع تست. و این از این. حالا میخوایم این چیکار کنیم؟ میخوام برم من جنگو شل رو واکنم. جنگو شل یکم با خصوصیت های پایتون منیج بای شل. خب توی این شل میتونین چیکار کنیم؟ توی این شل میتونین مدل های جنگوی که اینجا داریم مثل این خب یا همون دوست عزیزمون مدل یوزر که اینجا نیست مثل اینکه این چیکار کنیم؟ ایمپورتش کنیم. خب حالا مثل اینکه ایمپورت کنیم میزنیم ایمپورت. اول بزنیم ببینیم مثلا کجا هستیم، کجا بالا آورده. ایمپورت سیس رو میزنیم. سیس دات پس رو که بزنید خب صفر رو بگیریم اونجایی که هستین الان بهتون نشون میگه پوشه یک. اوکی اینجا میشه. پس اگه ما بریم تو اکانت بعد تو مدل میتونیم به کلاسش هم دسترسی داشته باشیم. پس میزنیم کجا؟ from account dot models import چیکار کن؟ my user رو انجام بدم. خب حالا my user رو که انجام بدم my user dot object داره. ممکنه بزنیم بیان که همین قسمت models. خب اگه بریم توی حالا توی یه تابه بریم بهتره چون به سلف دسترسی داریم میتونیم کدا رو ببینیم. آبجکت رو که بزنید یه سری کامنت واسهتون بالا میاد. خب مثلا اینا رو ببندم میشه کار نداریم. خب نکنید آبجکت هم آورده. این آبجکت چیه؟ آبجکت کل دیتای دیتابیس رو واسهتون به قابل دسترس میکنه. و بعد اگه مثلا بزنید get مثلا آیدی مساوی فلان خب یا آره دیگه آیدی مساوی صفر مثلا یا 2 میاد چیکار میکنه؟ اونو واسهتون برمیگرده. این به جای این حالا چون کدایی که اینجا مینویسین و ما نمیتونیم در جا ران کنیم معمولا میان توی جنگو شل مثلا این کار رو انجام میدن. خب بعد میرن توی حالا اون کد اونجا اجرا میکنن. خب چی میگن؟ my user میگه not exist. my user چرا exist نیست؟ account my user
بذاریم من ما یوزر رو همینجوری بنویسم. خب کلاسش گوش فهمیده ما یوزر دات آبجکت خب ما یوزر دات آبجکت دات آن. خب خون مثل این. خب رفته پس چی؟ از توی کلاس یوزر آبجکت ها رو گرفته، بعد همه یوزر رو ازش در آورده. اوکی. حالا کار دیگه‌ای که میشه کرد میشه مثلا گذاشت، میشه فیلتر کرد، میشه کار دیگه کرد، مثل my user dot objects. بکنم اینجا آبجکت زده بودم نگرفتم، نه نمیدونم. dot get مثلا ID یا چه فیلدهایی داشت، مثلا is استفش مساوی true باشه. ای بابا کن شد. چون get فقط یکی برمیگردونه و یه شرطی بزنید که چند تا بخواد برگردونه بهتون ارور میده. به جای این کار میشه چیکار کردن؟ فیلتر گذاشت. فیلتر اینجا ببینید هم دو تا اکانت رو برگردونه، یکیش سینا یکیش هم اینه و کلا کارهای زیادی میشه کرد دیگه. my user dot objects dot get مثلا اونی که یوزر نیمش مساوی سینا. یوزر رو برمیگرده و حالا میتونید مثلا از توی اون پسوردش رو ببینید یا چه میدونم فرست نیمش رو ببینید. فرست نیم نداره دیگه، چی کار میشه کرد؟ چه فیلدهایی داشتیم؟ بریم اینجا ایمیلش رو مثلا میشه دید، ایمیل به اطلاعات اون طرف میتونید دسترسی داشته باشیم و کلا چون توی این قسمت نمیتونیم، توی مدل نمیتونیم به داده ها ریل تایم مثلا دسترسی داشته باشیم و اینجور کارا، میایم اون کوئری که بعدا میخوایم توی مدل یوزر اعمال کنیم میایم توی اینجا اول میزنیمش و این خاصیت جنگو شده و این از اینجا بسه فعلا.